اگه شما هم به خاطر آرتروز زانو مجبور شدید که جراحی تعویض مفصل زانو انجام بدید، باید به این مسئله توجه کنید که جراحی به تنهایی کافی نیست و بدون انجام یک سری حرکات و تمرینات تخصصی جراحی هیچ فایده‌ای نداره و نتیجه قابل قبولی از جراحی نخواهید گرفت. در این ویدیو حرکات و تمرینات ضروری و حیاتی بعد از جراحی تعویض مفصل زانو رو آموزش خواهم داد. با سلام و درود خدمت شما دوستان و همراهان گرامی. فیزیوتراپیست عادل سلیمانی هستم، فارغ التحصیل از دانشگاه علوم پزشکی تهران و اینجا کلینیک فیزیوتراپی رویش. آرتروز زانو شایع‌ترین علت زانو درده که در موارد شدید ممکنه نیاز به جراحی تعویض مفصل باشه که در اون یک مفصل مصنوعی رو در ناحیه زانو جاسازی میکنن از طریق جراحی. متاسفانه مسئله‌ای که به اون کم توجهی میشه حرکات و تمریناتی هست که باید بعد از جراحی انجام بشه و با انجام ندادن اون نتیجه خوبی رو از جراحی نخواهید گرفت و واقعا حیفه که شما کلی هزینه کنید، اذیت بشید و از جراحی اون نتیجه دلخواهتون رو نگیرید. در ادامه حرکات و تمرینات تخصصی که باید بعد از جراحی مفصل زانو انجام بدید به شما آموزش خواهم داد. لطفاً این ویدیو رو تا انتها ببینید و حتما برای افرادی که جراحی تعویض مفصل داشتن و یا تصمیم به جراحی تعویض مفصل دارن بفرستید تا اونها هم استفاده کنن. زیاد منتظرتون نمیذارم، بریم سراغ آموزش حرکات. 5 تا حرکتی که در ادامه میخوام آموزش بدم در 2 هفته اول بعد از جراحی لازمه که هر روز انجام بدید. حرکت اول حالت خوابیده هست. یه بالش زیر پاها بذارید، یه بالشت بزرگ یا 2-3 تا هم میتونید بذارید که پاتون یه مقدار بالاتر باشه. پنجه ها رو به سمت صورت میکشید، مکث کوتاه و پایین. پشت سر هم انجام میدید. میتونید هر 10 تا یه چند ثانیه استراحت بدید. 40-50 تایی انجام بدید. حرکت انکل پمپینگ برای کاهش تورم ناحیه پاها. هر چقدر پاهاتون بالاتر باشه بهتر هستش. حرکت دوم ما بازم حالت خوابیده هست. پایی که جراحی شده، تعویض مفصل شده، من اگه بخوام برای پای راست انجام بدم، پای چپ رو یه مقدار میذارم بیرون. حالا پایی که جراحی شده الان پای راست من هست، بدون اینکه خیلی از رو زمین بلند کنم روی زمین سر میدید به سمت داخل تا جایی که اذیت نیستید. بعد همینو صاف سر میدید میره به سمت بیرون تا جایی که اذیت نیستید. به این شکل، یعنی روی زمین به این شکل میکشید. حداقل 10 تا بیرون و 10 تا داخل این رو انجام میدید که توصیه میکنم در روزهای آینده تعداد و تکرارش رو بیشتر کنید. حرکت بعدی که حالت نشسته یا خوابیده، فرقی نداره، میتونید انجام بدید. من میخوام برای پای راستم انجام بدم. با سفت کردن عضله 4 سر یا عضله جلوی ران انگار میخواید پشت زانو رو فشار بدید به سمت زمین تا جایی که دردش قابل تحمل باشه. یه درد خفیف هم باشه طبیعیه، هیچ ایرادی نداره. یه 5 ثانیه مکث کنید و بعد شل و دوباره فشار میدید پشت زانو به سمت زمین. با 20 تکرار شروع کنید. ضروریه در روزهای آینده تا 40-50 تکرار هم افزایش بدید. حالا بعضی از افراد ممکنه زانوشون درد زیادی داشته باشه و نتونن عین این حرکت رو انجام بدن. در این صورت یه دونه حوله کوچیک، یه پارچه‌ای رو بذارن زیر زانو تا زیر زانو یه ذره پر بشه. حالا پشت زانو رو فشار بدن به سمت اون حوله. اون موقع دردشون یه مقدار کمتر هست. بعد از چند روز که یه مقدار وضعیت بهتر شد دیگه این رو باید بردارید و بدون این انجام بدید. حرکت چهارم ما
برای فعالسازی عضله چهارسر که یکی از مهمترین حرکات هست. قبل از اینکه این حرکت رو آموزش بدم از شما دوستان عزیز هم تقاضا دارم که برای حمایت از ما و حمایت از این کانال که در جهت سلامتی شما آموزش میدیم لایک، کامنت و سابسکرایب کردن کانال رو فراموش نکنید. برای این حرکت حتما باید یه بالش زیر زانو بذارید، یه بالش رو متوسط. میتونید خوابیده یا نشسته انجام بدید، فرقی نداره. به این شکل بالش زیر زانو شما پاشنه رو از روی زمین بلند میکنید تا حدی که زانو کاملا صاف باشه. کل پا رو بلند نمی کنید. همین بلند میکنید، پاشنه بیاد بالا. تو این حالت 5 ثانیه مکس و میذارید پایین و دوباره. اگه خیلی درد نداشتید بهتره وقتی میارید بالا پنجه رو هم به سمت زانو بکشید تا پشت زانو هم یه مقدار کشش رو احساس کنید. با 20 تکرار این رو شروع کنید پشت سر هم. حالا میتونید هر 10 تا 1 دقیقه هم استراحت بدید و ضروری روزهای آینده 40-50 تکرار این رو انجام بدید. حرکت پنجم که یکی از مهمترین حرکات برای افزایش دامنه حرکتی مفصل در حالت نشسته است. روی یه صندلی بشینید، سعی کنید یه صندلی باشه، یه فضایی باشه که زیرش خالی باشه. به این شکل پا رو میذارید روی زمین و سعی میکنید تا جایی که دردش قابل تحمله با سر دادن پا با زور خود پا بیارید عقب. یه مکس کوتاه، بعد پا رو صاف میکنید، رو زمین سر بدید. اگه باز کردن زانو و صاف کردنش سخت بود میتونید از اون یکی پا که سالمه استفاده کنید، کمکش کنید، یا حتی میتونید از دستتون هم کمک بگیرید برای صاف کردنش. به این شکل هل بدید تا صاف بشه. حداقل یه 10 تا که انجام دادید، حالا 10 تای بعدی رو باید یه مقداری هم برای خم شدنش فشار وارد کنید. یعنی تا جایی که پا رو سر میدید، مثلا بیشتر از این دیگه خم نمیشه. از اون یکی پا میتونید استفاده کنید، از ناحیه مشت روی این فشار بدید بره زیر صندلی تا جایی که دردش رو میتونید تحمل کنید. طبیعی یه مقداری قرار درد داشته باشه و باید این رو تحمل کنید. اینجا سعی کنید یه 10-20 ثانیه مکس داشته باشید و بعد از اون یکی پا استفاده کنید، کمک کنید تا پاتون صاف بشه و دوباره. اگه هر 2 تا زانو رو جراحی کرده بودید، تعویض مفصل، میتونید از دستتون استفاده کنید. به این شکل کمکش کنید، رو زمین سر بدید و به این شکل خم کنید. حداقل 10 تا هم این رو انجام بدید که میتونید روزهای آینده بیشتر کنید. مجموعه این 5 تا حرکت رو سعی کنید حداقل روزی 2 نوبت انجام بدید. همچنین با اجازه جراحتون حتما سعی کنید روزانه چند بار در حد 10 دقیقه توی خونه اتاقتون پیاده روی یا در راه رفتن رو داشته باشید. حالا در این مرحله 7 تا حرکت خدمت شما میگم که باید بعد از 2 هفته انجام بدید به مدت 1 ماه. یعنی 2 هفته اول اون 5 تا حرکت رو انجام بدید و بعد از اون این حرکات رو شروع میکنید تا 1 ماه ادامه میدید. البته اگر فرصت کافی داشتید میتونید اون 5 تا حرکت رو هم همچنان انجام بدید، هیچ مشکلی نداره، کمکتون میکنه. ولی اگر فرصت نداشتید فقط همین 7 حرکت رو انجام بدید. بهترین حالت هم اینه که قبل از شروع این حرکات کیسه گرم روی زانو، زیر زانو و این نواحی بذارید تا زانو یه مقدار نرمتر بشه و حرکات رو راحت تر انجام بدید. حرکت اول خوابیده هست. من اگه بخوام برای پای راستم انجام بدم، یعنی اگر پای راست رو جراحی کرده باشم، در حالی که زانو صافه، پنجه رو هم یه مقدار بکشید به سمت صورت و یه 30-40 سانتی پا رو صاف بیارید بالا. یه چند ثانیه مکس کنید و میبرید پایین و شل. یه مکس کوتاه داشته باشید و میاد پایین. با 20 تکرار روزهای اول شروع کنید که بهتره بعد از چند روز
تا 30 40 و تا 50 تکرار همین رو افزایش بدید. همچنین بهتره بعد از چند روز اگر تواناییش رو داشتید، زانوتون تقویت شد، به جای مثلا 2-3 ثانیه تا 6-7 ثانیه همین رو نگه دارید. حالت دوم این تمرین رو هم لازم انجام بدید. یعنی پا رو یه مقداری میچرخونید به سمت بیرون، پنجه چرخید به سمت بیرون، بازم زانو قفله، پا رو یه ذره کج میارید بالا، اینجا مکس کوتاه و میبرید پایین. این رو هم 20 تکرار شروع کنید که روزهای آینده تا 40-50 تا میتونید به مرور افزایش بدید. هر 10 تکرار هم اگر پاتون خسته شد میتونید یه استراحتی داشته باشید. تمرین دوم هم تو همین حالت خوابیده است. میتونید از یه بالش استفاده کنید یا اگه توپ داشتید از یه توپ بادی هم میتونید استفاده کنید. یه بالش نرم یا یه پتو فرقی نداره. میذارید بین زانوها، در حالی که زانوها رو به همدیگه فشار میدید در حدی که درد نداشته باشه، در حد 1-2 سانت عضلات ناحیه باسن و لگن رو از رو زمین بلند میکنید. همزمان فشار زانوها رو هم حفظ کنید. یه مکس کوتاه و استراحت. افرادی که وزنشون زیادی ممکنه کمردرد داشته باشن، این حرکت سخت باشه، ایرادی نداره، میتونن همزمان که زانو رو فشار میدن دیگه باسن رو از رو زمین بلند نکنن و فقط عضلات باسن رو یه مقداری سفت کنن. این حرکت رو هم با 20 تا شروع کنید، به مرور میتونید تا 40-50 تکرار افزایش بدید. حرکت سوم در حالت نشسته هست. پایی که جراحی کردید زانو رو صاف میکنید، پا رو میارید بالا، یه مقدار پنجه رو هم بکشید به سمت زانو، اینجا 3-5 ثانیه مکس داشته باشید و به آرامی اجازه بدید پا بره پایین و دوباره. یه مقدار درد خفیف هم طبیعتاً ممکنه باشه و هیچ ایرادی نداره. با 20 تکرار شروع کنید، طی چند روز تا 40-50 تکرار این رو افزایش بدید. حرکت چهارم یکی از حرکاتی که کمک میکنه زانوی شما کاملا صاف بشه. یکی از مشکلاتی که بعد از تعویض مفصل زانو ممکنه اتفاق بیفته اینه که زانو کاملا صاف نشه و این خیلی مهمه که دامنه حرکتی کامل بشه. این حرکت رو به این شکله که شما میشینید، پا رو میذارید روی یک صندلی دیگه، زیر زانو و به این شکل ساق پا باید خالی باشه. حالا اینجا همزمان که شما پنجه رو و انگشت ها رو میکشید به سمت زانو، از بالای کشکک و بالای زانو، یعنی روی ناحیه جراحی رو فشار نمیدید، یه ذره بالاتر رو به آرامی فشار میدید به سمت پایین تا جایی که یک کشش متوسطی رو حتما پشت زانو احساس کنید. اینجا سعی کنید یه 20 ثانیه حداقل نگه دارید. این حرکت ممکنه یه مقداری هم دردناک باشه، یعنی پشت زانو به مرور یه دردی رو احساس کنید. اگه یه درد متوسطی باشه ایرادی نداره، تحمل کنید. بعد از 20 ثانیه حدوداً میتونید به پای استراحت بدین و دوباره این رو انجام بدید. پنجه به سمت زانو و به آرامی به سمت پایین فشار بدید. 10 تکرار پشت سر همین رو انجام میدید و توصیه میکنم در روزهای آینده مکسی که داشتید این رو بیشتر کنید، یعنی به جای 20 ثانیه 30 ثانیه 40 ثانیه و تا 50-60 ثانیه هم میتونید نگه دارید. حرکت پنجم مشابه حرکتیه که در حرکات 2 هفته اول گفتم، ولی چون حرکت مهمیه لازمه که تا 1.5 ماه همچنان ادامه داشته باشه. برای این حرکت باز هم میشینید، پا رو سر میدید به سمت زیر صندلی و حتما لازمه از پای دیگه که جراحی نشده یا از دستتون استفاده کنید و فشار بدید بره زیر صندلی. سعی کنید حتما 90 درجه رو رد کنید. هر روز تمرین کنید. یک کششی که روی زانو احساس کردید، حتی ممکنه یه مقدار درد داشته باشه، اینجا تحمل کنید، نگه دارید و بعد میتونید با کمک دست یا اون یکی پا
زانو رو صاف کنید تا استراحت کنه و دوباره. سعی کنید 20 40 ثانیه کم کم به مرور این مکسی که اینجا دارید رو بیشتر کنید تا این دامنه حرکتی کاملا به دست بیاد. 10 تکرار برای این حرکت کافیه، فقط مکسش رو باید به مرور زیاد کنید. حرکت ششم یه حرکت خوب برای فعالسازی عضلات همسترینگ هست که یکی از عضلات مهم زانوه. اگه بخوام برای زانوی راست انجام بدم به این شکل خم میشید، یه مقداری از یه جایی بگیرید، زانو رو خم میکنید، پاشنه میاد بالا تا 90 درجه حدوداً تا جایی که میتونید. یه مکس کوتاه میذارید پایین و دوباره مکس کوتاه میذارید پایین. توجه کنید که زانو نباید بره جلو، یعنی اگه اینجوری انجام بدید اشتباهه. زانو در راستای پایی که روی زمینه اون یکی زانو قرار بگیره و فقط پاشنه میاد بالا. از 20 تکرار شروع کنید به مرور تا 40-50 تکرار هم میتونید این رو افزایش بدید. ممکنه اوایل شما خیلی زور بزنید ولی زانو تا 90 درجه بالا نیاد، ایرادی نداره. تمرین میکنید به مرور تا 90 درجه باید این رو برسونید. حرکت هفتم و آخر ما در این مرحله نیاز به یه توپ کوچیک یا متوسط بادی دارید که باید بچسبید به دیوار. این توپ رو میذارید پشت زانو، بعدش صاف وایسید، بچسبید به دیوار، با پشت زانو به توپ فشار بدید و سعی کنید زانو رو صاف کنید. یه مکس 5 ثانیه و شل و دوباره. بعد توجه کنید که اینجا پشت زانو رو فشار میدید، زانو رو صاف میکنید، از لگن استفاده نکنید. یعنی اگه اینجوری انجام بدید این حرکت اشتباهه. فقط با صاف کردن زانو پشت زانو رو به توپ فشار بدید. با 20 تکرار شروع کنید، کم کم به مرور طی روزهای آینده تا 40-50 تکرار افزایش بدید. میتونید هر 10 تکرار کم انجام دادید بشینید و یه مقداری هم استراحت کنید. این 7 تا حرکت هم که خدمت شما آموزش دادم تا 1 ماه حتما ادامه بدید و روزانه 2 نوبت سعی کنید اینها رو داشته باشید. یه جمع‌بندی داشته باشیم. 5 تا حرکتی که خدمت شما گفتم اونها رو 2 هفته اول بعد از جراحی انجام میدید. بعد از اون این 7 تا حرکت رو شروع میکنید و تا 1 ماه ادامه میدید، میشه 1.5 ماه. بعد از این 1.5 ماه توصیه میکنم برای اینکه یه نتیجه خیلی ایدئال و خوبی بگیرید، از 2 تا ویدیوی ما از حرکات اونها که قبلا داخل کانال گذاشتیم استفاده کنید تا چند ماه اونا رو انجام بدید. یکی ویدیوی مربوط به حرکات تقویتی آرتروز زانو هست و دومی ویدیوی آب درمانی زانوه که ما لینک اونا رو در قسمت توضیحات دیسکریپشن زیر همین ویدیو قرار دادیم که به راحتی میتونید دسترسی داشته باشید و بعد از این 1.5 ماه از حرکات اون 2 تا ویدیو استفاده کنید. حرکات و تمرینات بعد از جراحی تعویض مفصل زانو رو مشاهده کردید. و اما نکته پایانی و مهم، اگر شما حرکاتی که توی این ویدیو آموزش دادم انجام دادید ولی بعد از حدوداً 1 الی 1.5 ماه زانوی شما بیشتر از 90 درجه خم نشد و یا اینکه زانوی شما کاملا صاف نشد، لازمه که به کلینیک‌های فیزیوتراپی مراجعه کنید تا روی دامنه حرکتی مفصل زانوی شما کار کنن. پس این نکته رو هم حتما توجه کنید. هر سوالی هم داشتید حتما برامون کامنت کنید. در اولین فرصت شما عزیزان رو راهنمایی میکنم. ممنون که تا انتهای ویدیو ما رو همراهی کردید. براتون آرزوی سلامتی دارم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.